سلام بر شما. به برنامه تحول خوش آمدید. امارت اسلامی گزارش تازه ریچارد بنت در مورد نقض حقوق بشری در افغانستان را تکراری و پروپاگاند می‌داند. زبیلا مجاهد سخنگوی امارت اسلامی میگوید که بعضی افراد در سازمان ملل در برابر افغانستان عقده‌مندانه موقف گیری می‌کند و اما این سازمان باید واقع بین و بی‌طرف باشد. آقای مجاهد تاکید می‌کند که جهان نباید پیشرفت‌های اخیر در افغانستان را نادیده بگیرد. پیش از این ریچارد بنت گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد برای افغانستان در گزارش تازه خود در 55مین نشست شورای حقوق بشر این سازمان گفته که وضعیت حقوق بشری همچنان در افغانستان را به وخامت است و زنان و دختران از اجتماع حذف می‌شوند. خدیجه کوهستانی در باب همین موضوع یک گزارش تهیه کرده می‌بینیم و دوباره برمیگردیم با مهمانان روی همین موضوع گفتگو می‌کنیم. به دنبال ارائه گزارش تازه ریچارد بنت، گزارشگر ویژه سازمان ملل برای افغانستان در 55مین نشست شورای حقوق بشر این سازمان در مورد نقض حقوق بشری در افغانستان، امارت اسلامی این گزارش را تکراری و پروپاگاند می‌داند. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی همچنان این گزارش را تبلیغات در برابر امارت اسلامی دانسته و تاکید می کند که بعضی افراد در سازمان ملل در برابر افغانستان عقده‌مندانه موقف گیری می کنند و اما این سازمان باید واقع بین و بی‌طرف باشد و از موقف خود سوء استفاده نکند. عقده‌مندانه به افغانستان موقف گیری می کنند. آیا است که تمام کارکرد این سازمان فعلا متاسفانه زیر سایه سیاست‌های کشورهای بسیار مختلف قرار گرفتند. آنها نه تحلیل آزادانه میکنند و نه هم واقع بینانه. میان تکراری و خود را میگیرن اعلان میکنند با باز فوکس دار. تمام توجه را جلب از دو سه موضوع میکنند که باید همین سه موضوع مانده دیگر تمام افغانستان، در حالی که ما پیشرفت‌هایی داشتیم. ریچارد بنت در گزارش خود وضعیت حقوق بشری در افغانستان به ویژه زنان را رو به وخامت دانسته و از کشورها خواسته است تا عادی‌سازی روابطشان با امارت اسلامی را مشروط بر رعایت حقوق بشر از سوی مقام‌های حاکم در افغانستان کنند. در مورد نقض حقوق بشر در افغانستان اگر به گزارش ملل متحد ریچارد بنت نماینده خاص آن در حقوق بشر نگاه کنیم، امی میشه که باعث یک وسیله فشار استعمال کنه، چون در وقت ناوقت یک صدای بلند میکنن اما عمل نمیکنن. و دوم اگر ببینیم واقعا هم حقوق بشر در افغانستان نقص هست، این یک ثبوت برشان، دلیل برشان است، چون دختران مانع هستند از تعلیم آموزش و یا از پانتونها و همچنان خانم‌ها با کار و اشتغال گذاشته نمیشن. اما شماری از آگاهان ریشه نقض حقوق بشر در افغانستان را از گذشته‌های دور می‌دانند. در افغانستان حقوق بشر از 10 سال است که زیر پا بوده و هنوز هم هست و هر حکومتی که می‌خواهد که مردم ازش گریزان نباشه باید با مردم شفقت کنه و با کرامت انسانی ارج بگذاره. در بیشتر از 2.5 سال گذشته انتقادهای زیادی از سوی کشورها و سازمانهای بین المللی بابت نقض مسائل حقوق بشری بر امارت اسلامی وارد بوده است و یکی از شرایط به رسمیت شناختن امارت اسلامی از سوی جامعه جهانی نیز احترام گذاشتن حاکمان افغانستان به حقوق بشر به ویژه حقوق زنان و دختران گفته شده است. اما امارت اسلامی این انتقادها را بیجا دانسته و تاکید می کند با حاکمیت امارت اسلامی حقوق همه شهروندان کشور به شمول زنان و دختران بیشتر از هر زمان دیگر تامین شده است. باز هم خوش آمدید. در این مورد با مهمانانم آقای سلیم پیگیر رئیس حزب متحد فکری افغانستان اینجا در استودیو، آقای عاطف مختار رئیس مرکز مطالعات استراتژیک افغانستان همچنان در استودیو با ما هستند، آقای عبدالواحد فقیری نویسنده و آگاه رابط بین الملل از آمریکا روی خط اسکایپ با ماست. مهمانان را به بحث خوش آمدید میگم. پیگیر صاحب اجازه بدید بحث را با شما آغاز بکنیم.
اگر پیش از اینکه واکنش امارات اسلامی را بگیریم در بحث، اجازه بدید مستقیم بریم روی وضعیت حقوق بشری در افغانستان و من از شما بپرسم که وضعیت حقوق بشری در افغانستان آنچنانی است که در گزارش ریچارد بنت، گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در مورد افغانستان آمده؟ سلام خدمت شما، سخیزاده صاحب گرامی، مختار صاحب گرامی، فقیری صاحب عزیز و بینندگان عزیز آرینان نیوز. نه، اگر ما تمام حرفای زنا را تعقیب بکنیم، آن چی که دو نوشته بود و اونا خواندن در مورد افغانستان حقیقت 100% نبود. درست. اونا گفتن که آقای بنت در 55مین نشست شورای حقوق بشر این سازمان گفته که وضعیت حقوق بشری همچنان در افغانستان رو به وخامت است، زنان دختران از اجتماع حذف شدن. نمیپذیرین؟ نمیپذیرین همین صحبت رو؟ نه من گفتم که آنچنانی که گفت 100% درست نبود در مورد افغانستان، ولی در مورد افغانستان نبوده گزارش آقای پیگیر در مورد حقوق بشر در مورد افغانستان بود. نه خب در مورد کشورهای دیگه نبود. ولی این چند موضوع خدمت شما چرا میگم که 100% درست نبود. ببینید در اوجه در مورد راسیسم یا کشتارهای دست جمعی هم صحبت شد که در افغانستان وجود نداره. در اوجه تجاوز به دختران افغان در زندان ها صحبت شد که حقیقت نداره. به خاطر که من این مصاحبه همون دختر خانم هایی که در زندان ها بودن حال در خارج هستن کلشون تعقیب کردم. همین دیشب یکی از خانم ها مستقیما در یکی از رسانه های خارجی پرسان کرد در حق شما می کار شده؟ گفت نه هرگز نه. دیدین به چشمتان؟ گفت نه. ببینید ولی به این منونی کل از دروغ است. در مورد مکاتب، در مورد پوانتون ها، در مورد حق کار، در مورد حمام رفتن، در مورد پارک رفتن، در مورد آرایشگاه ما قبول دارم. درست. دو مورد بسیار عمده است اینجا پیگیر صاحب. اونا نگفتن که بحث زندان یا بحث تجاوز، فقط گفتن رو به وخامت است و زنان از اجتماع حذف شدن. بدون شک وقتی که دختر ما از مکتب مانع میشیم از اجتماع حذفش کردیم، از دانشگاه و پانتون اونا رو حذف کردیم، از اجتماع حذفش کردیم. وقتی که در اکثریت ادارات اونا رو نگذاریم که کار بکنن از اجتماع حذفش کردیم. این ما قبول میکنیم من حیث افغان. ولی ببینیم خب امارت اسلامی افغانستان باید بفهمه غربی ها، فقیری صاحب هم در اوج زندگی میکنه، مختار صاحب هم، اونا در پنبه میکشن. اونا افغان ها و احساساتی نمیشن که دفتن از یخن آدم بگیره. بخنده به پنبه آدم حلال میکنن، ولی حلال میکنن. چرا یه حرفه میزنم؟ ببینین خب در اوج چند موضوعات شد بر علاوه که موضوع مکاتب دخترها بود، کار و پانتون ها، و بالاخره تقریبا اکثریت تمام کشورها که بعد از اونا صحبت کردن گفتن باید طالب ها به پاسخگویی برون، یعنی به محکمه ها. چرا یه حرفم میزنم؟ نه اونمون گپ من نشه که مرغوی رو ده دیگه کلان انداخته جوش میده و او فکر میکنه که ما بازی میکنم. افغان ها فعلا در تو وضعیت قرار داره. اونا درست است که میاین اینجا امرای ما صحبت میکنن، یگان گپ خوب با آدرس ما میزنن، ولی اصلا ما را جوش میتن. چرا؟ درست. این گزارش به نحو مقایسه میکنین که فعلا افغانستان یا مردمان افغانستان را جوش میده؟ ببین خب امی وضعیت بد اقتصادی مردم چرا انعکاس نمیدن؟ در مورد اطفال میگن که در روی سرک کار میکنن، چرا همین انعکاس ندادن؟ و هر روز هم اعلان میکنن که 90% 98% مردم افغانستان زیر خط فقر است.
پس چرا 80% کمکار کم کدمی سازمان ملل متحد؟ آیا این نقض حقوق بشر نیست؟ ببینید حرفایی که باید توجا گفته میشد که نشد. گزارش باید عمومی بود. ما قبول داریم در مورد دخترها، ما شخصا همیشه مبارزه کردیم و باز مبارزه و ایران میکنیم. میپذیریم که نقض حقوق بشر است؟ بدون شک میپذیرم. تشکر آقای پیگر. برمیگردیم به شما. مختار صاحب شما را هم خوش آمدید میگم. آیا بحث حقوق بشری در افغانستان بحث تکراری و پروپاگاند است؟ محترم سخیزاده صاحب، سلام به شما و پیگیر صاحب و به محترم فقیری صاحب. ببینین حقوق بشر اگر قرار است در رابطه به نقض حقوق بشر در کانتکست افغانستان صحبت بکنیم، خب عاملین نقض حقوق بشر در افغانستان کشورهایی هست که سنگ دفاع از حقوق بشر را در سینه خود میزنند. از اونا باید پرسیده شود که تعریف بر یک بشر آزاد و مستقل چی هست و در گذشته ها نقش سازمان حقوق بشر در جهان در رابطه با کشورهای اسلامی چطور بوده؟ چطور میتونیم ما راپوره که یک جانبه و یک طرفه و تک راپور به خواسته های خودشان باشه بپذیریم؟ مشکلات در این طرف وجود داره، اما تا اندازه‌ای که اونا بر این موضوع پرداخت میتن و اونا برشان در جامعه بشری به خاطر توجیه جنگ دیروز خود در سطح جهان برش لابی میکنن چنان نیست. اگر قرار است نقض حقوق بشر در افغانستان هست، خب بزرگترین ناقض حقوق بشر در افغانستان و در جهان ایالات متحده امریکا است. فعلا ایالات متحده آمریکا نیست در افغانستان. ایالات متحده امریکا به شکل استخباراتی در منطقه حضور دارد. امی کسی که راپور را تهیه کرده و پولی راپور داده و تدارک دیده و سازمان ملل را بودجهش برش تشخیص میده، در دنبال تمامی فتنه هایی که در دنیا و در منطقه و خصوصا در کشورهای منطقه ما میبینیم، ایالات متحده امریکا و شکل از اشکال داری دست داره. ما نقطه را باید در کانتکست افغانستان مطرح بکنیم. در کانتکست افغانستانی است که ایالات متحده امریکا به بهانه حقوق بشر یک ملت بزرگ را اینجا تحریم کرده. با بهانه حقوق بشر نقض قوانین بین المللی را کرده که نظام را به رسمیت نمیشناسه و پولی مردم مسدود ساخته و در جوامع بشری به خاطر که جنایت دیروز خود را توجیه بکنه. با بهانه حقوق بشر یعنی در افغانستان حقوق بشر نقض نشده؟ مشکل است که چیزای ایالات متحده امریکا میگه رو ما بپذیریم. نه، بحث ایالات متحده امریکا نیست. بحث جنوساید پیگر. اگر ما به شما بگویم آقای پیگر میگن که بحث نرفتن دختران به مکاتب نقض حقوق بشر است، بحث نرفتن دختران به پانتون نقض حقوق بشر است و نرفتن زنان به کار نقض حقوق بشر است. قطعاً باید درب مکاتب بروی دوشیزه ها و دخترای افغانستان باز شود، اما آدرسش ایالات متحده امریکا و مرکز جهانی حقوق بشر نیست، چون خود حقوق آدرسش خود افغان ها و نظام فعلی افغانستان، یعنی امارت اسلامی افغانستان. امارت اسلامی افغانستان. سوال خود را داشته باشم. 2 سال و 8 ماه خود افغان ها چرا نتونستن در مکاتب را باز بکنن؟ در 2 سال و 8 ماه افغان ها کارهایی کردند که در طول 20 سال نظام امریکایی در افغانستان نکرد. درست، یعنی باز شدن در مکاتب سخت‌تر از اون کارام بوده؟ نه، اجازه بدین که جمله را باید تکمیل بسازیم. افغان ها تا نیست. بشری است. بشری است. اینجا هم موضوع بشری است. داشتن یک نظام کار بشر است. داشتن یک نظام و در روشنی منافع ملی مملکت صحبت کردن کار بشری است. ایالات متحده امریکا در بسیار مسائل در گفته ها و سخنهای خود دروغ گفته. شما ندیدین که سفیر ایالات متحده امریکا در کابل گفت، خلیلزاد،
که مربوط ماست به هر کشور میریم و هر کشور اشغال میکنیم و از هر کشور بیرون میشیم. ما نمیتونیم. ما میگیم که در افغانستان امارت اسلامی افغانستان باید صدای ملت خود را بشنوه، یعنی درب مکاتب را باز بکنه، درب پانتونوها را برای دخترها باز بکنه. اما ما قطعا نمیپذیریم که در افغانستان جنوساید صورت گرفته. اگر جنوساید صورت گرفته در کجا صورت گرفته؟ مؤخذش کی است؟ منبعش کی است؟ کی طراح کرده؟ کی بانیش است؟ چرا جنوسایدی که ایالات متحده امریکا در دشت لیلی 8000 انسان زنده به گور کرد، امروز از ایالات متحده امریکا باید پرسیده شود که او جنایت شما چطور توجیه میکنین؟ از کدام آدرس توجیه میکنین؟ امروز روز فرا رسیده که امریکا و اروپا در پالیسی خود، در استراتژی خود، در گفتار خود در رابطه با افغانستان تغییر بدن. ما یک ملت آزاد هستیم و بنده خدا هستیم. حق داریم در تعیین سرنوشت خود برای خود نظام بسازیم. امریکا در تعیین نظام ما هیچ تصمیم گرفتن نمیتونه در روشنی قوانین بین المللی. یعنی افغان ها میتونن در قسمت تعیین سرنوشت خودشان صدا بلند بکنن؟ بله، افغان ها باید در تعیین سرنوشت خود صدای خود را بلند بکنن. تنها در دو بخش آقای مختار، در بخش مکاتب پانتونها در 2 سال و 8 ماه چرا صدای افغان ها شنیده نشد؟ من فکر میکنم این صدا باید شنیده میشد، اما کارهایی که مثبت است او را باید شما یاد بکنن. اما کارهایی که در اینجا شده او را باید یاد بکنن. تشکر آقای مختار. وقفه کوتاه. با ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. فخیری صاحب شما هم خوش آمدید. میگم شرف هم میخوایم دیرتر به شما رسیدیم. 2 سال و 8 ماه بحث حقوق بشری تنها موردی است که همواره تکرارا از سوی دنیای جهان با آدرس افغانستان گفته میشه. چرا این پرونده تو هنوز باز است و چرا این موارد همواره با آدرس افغانستان گفته میشه که در افغانستان حقوق بشر نقض شده، در افغانستان زنان از اجتماع حذف شده، در افغانستان زنان از رفتن به کار حذف شده و موارد دیگر؟ چرا بحث حقوق بشری در افغانستان این همه جدی است؟ تشکر سخیزاده صاحب، تاسو ته محترم پیگیر صاحب ته، ډاکټر صاحب عاطف ته ټولو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. زه فکر کوم چې دا یو واقعي مسله ده او واقعا هم افغانستان د دغه ځای څخه ډېر زیات زیان کړی دی. بخښنه زموږ مېلمنو هم دې ته اشاره وکړه چې دا یو ضروري مسله ده. د بشر حقوق، د مکتب، د انجونو مکتبونه، کار، دا واقعي مسایل دي، یعنی په جهان کې هم واقعي مسایل دي. او افغانستان زه فکر کوم یا طالبانو داسې پالیسیو ته مخه کړې ده چې په هغه په جهان کې ساری نه لري، مثال نه لري. نه په اسلامي هیوادونو کې داسې یو شی شته، نه په غیر اسلامي هیوادونو کې داسې یو شی شته، او نه تر اوسه پورې دوی په خپله یعنی د دوی متفکرینو د دوی هغه مشران په دې توانېدلي دي چې د دغه مسلې دپاره یو منظم، منسجم، هر اړخیز جواب وړاندې کړي. موږ فکر باندې کوو، موږ اخته یو دغسې خبرې کوي. نو لهذا زه فکر کوم او واقعا هم د افغانانو دپاره، خصوصا د ښاري افغانانو دپاره، د باسواده تحصیل کرده افغانانو دپاره، د ټولو باسواده افغانانو دپاره دا مسله جدي مسله ده. د دوی د حیات سره تماس نسی، د دوی د ژوند سره، د دوی د اولادونو د ژوند سره تماس نسی. نو لهذا یعنی داسې بابیزه، داسې عباسه خبره نه ده، ډېره مهمه خبره ده، د افغانانو د سرنوشت سره تړلې ده. او ریچارډ بینټ په خپل رپورټ کې هم ویل دي چې افغانان دي چې پر موږ باندې فشار اچوي چې دا خبره باید راپورته کړو. خپل افغانان دي، د افغانستان د داخلي افغانانو څخه دا خبر راپورته کیږي. او زه فکر کوم چې واقعیت هم دغسې دی. ښاري افغانان په ښارونو کې چې ژوند کوي، باسواده افغانان د طالبانو د دغه طرز تفکر سره چې اوس پر افغانانو تحمیل کړی دي د دې سره موافق نه دي. یعنی واقعا هم ښاري افغانان د دې سره ښاري افغانان غواړي د جهان سره ښه روابط ولري، د جهان سره وصل واوسیږي، د عصریت سره وصل واوسیږي، د مدنیت سره وصل واوسیږي.
په افغانستان کې ځینې ښارونه تاریخي دي، فقیري صاحب قدامت لري بله. او هغوی خپل ځان ته کلتور فقیری لري. صاحب د طالبانو دغه طرز تفکر فکر باورها چلوي. بله باورها در داخل به این است که شما تعدادی از افراد در سازمان ملل در برابر افغانستان عقده‌مندانه موقف گیری میکنه و اما در بیرون باورها به این است که حاکمان در افغانستان حقوق بشر را نقض میکنه. شما کدام یک را میپذیرین؟ زه فکر کوم چې د بشر د حقوقو نقض یو واقعیت دی، د دې څخه هیڅوک انکار نشي کولی. دا موجوده ده او افغانان باید دې ته جواب ووایي. درست. ولی اخیراً آقای مجاهد واکنش نشان داده. آقای فقیری بسیار عفو میخوایم من صحبت شما را قطع کردم. آقای مجاهد گفته که بعضی از افراد در سازمان ملل عقده‌مندانه در برابر افغانستان موقف گیری میکنه و سازمان ملل را هدف قرار داده و گفته که باید بی‌طرف باشه. و همچنین آقای مجاهد یک مورد دیگر را اشاره کرده و گفته که سازمان ملل زمانی که بحث حقوق بشر را در افغانستان مطرح میکنه باید پیشرفت هایی که در 2 سال 8 ماه یا در 3 سال حاکمیت امارات اسلامی در افغانستان به دست آمده این موارد را هم باید ذکر بکنه. سخیزاده صاحب تاسو به د ښاغلي ګوتیرس د ملګرو ملتونو د عمومي سرمنشي خبرې د دوحه په کانفرانس کې هغه کې اورېدلې وي، هغه مطبوعاتي کانفرانس کې وویل چې ځینې پرمختګونه راغلي دي او د هغو څخه انکار نشي کېدلی. هغه امنیت دی، لکه محترم زموږ میلمنو چې هم اشاره ورته وکړل، امنیت دی، یو سرتاسري نواب، یو امن، خلک تللی شي راتللی شي، یو نظام، یو شی دی. یعنې ځینې پرمختګونه راغلي دي چې د هغو څخه انکار کول ناممکنه ده او باید هم ونیسي. مګر ځینې شاتګونه هم راغلي دي چې هغه دغه انزوا ده، په خپله د افغانستان انزوا ده چې افغانستان په دې 2 نیمو کالو کې هیڅ چا په رسمیت نه دی پیژندلی او د دې بوج د دې تاوان ټوله د افغان ملت ته رسیږي. شاید طالبانو او مشرانو ته ونه رسیږي، هغوی په هر کې ناست دي، په لنډکروزرانو کې چکرې وي، پلو چلو خوري، د هغوی دپاره شاید دون مشکل نه وي، مګر د افغان ملت دپاره دغه انزوا ډېر تاوان کړی او افغانان نه غواړي چې دغسې منځوي واوسېږي. افغانان غواړي چې د عصریت سره، مدنیت سره ژوند وکړي. بله دغه طالبان عموما ځان په دغسې مواردو کې نیشنلیزم کې راوپیچي، ځان د نیشنلیزم کالي واغوندي، جامې واغوندي د نشنلیست او بیرغ پورته کړي چې موږ خو افغانان یو، موږ مستقل یو. دا او حال دا چې دا د افغانستان د استقلال سره هیڅ یعنې تړاو نه لري. دا یو بشري موضوع ده، د افغانانو موضوع ده، بشري موضوع ده. افغانان دغه غواړي چې په خپل وطن کې څوک بد وضع سره ونه کړي، اپارټایډ ورسره روان نه وي، سیستماتیک حذف نه سي. یعنې دا د ټولو او 50% افغانان د ښځې حق لري، هغه هم دغه وطن دی، د هغې خاوره ده. دا ده یو بله موضوع چې سخیزاده صاحب ډېره مهمه ده، هغه دا ده چې افغانان عموما د ملګرو ملتونو څخه داسې خواستې لري، داسې غوښتنې لري چې هغه غیر واقعي دي. بیا ملګري ملتونه نه توپ لري، نه ټانک لري، ملګري ملتونه نه اجرایوي قدرت لري. ملګري ملتونه کولای شي په ځینو مواردو کې د ځینو ولسونو سره کومک وکړي، فیسیلیټیز یا دغه اسانتیاوې ورته برابر کړي، سهولتونه ورته برابر کړي چې د هغوی وکړای شي خپل مشکل حل کړي. موږ افغانانو کې زه فکر کوم چې د ملګرو ملتونو په برخه کې غلط فهمي ده، یو نوع یو دغه مشکل لرو، د ملګرو ملتونو په د درک کې مشکل ده. تشکر آقای فقیری. آقای پیگیر، آیا بحث حقوق بشری در افغانستان به بنبست رسیده؟ چون ما میبینیم که دو طرف تفاهم یا توافق نداره روی این مسئله. آمریکا بارها حکومت حاکم در افغانستان را ناقض حقوق بشر اعلام میکنه و اما امارات اسلامی میگن که ناقض اصلی حقوق بشر خود جهان است و امارات اسلامی پس از حاکمیتشان در افغانستان حقوق شهروندان را در اولویت خودش قرار داده، پیش از هر زمان دیگر حق زنان و حق شهروندان در افغانستان تأمین است. ببین خب اگر ما بیاییم سرمو کشورهای بزرگ که بسیار خوب نوشته کردن در حقوق بشر و حقوق اطفال و حقوق زنان را بسیار خوب نوشته کردن، ولی خودشان بزرگترین ناقضین حقوق بشر هستند، با شمول همی سازمان ملل متحد که
بیشتر فقیری صاحب گفت که عسکر نداره ولی شورای امنیت داره. در سال 2001 همین شورای امنیت بود که فیصله کرد عساکر ناتو به افغانستان آمد. ولی فکر بکنین که می تمام جهان دشمن مردم افغانستان است، سازمان ملل همگی، و واقعا همشان خائن، همشان ناقضین حقوق بشر. ولی ما دین ما چیست؟ ما خود نمیتونیم انتقام امریکا را از مردم افغانستان بگیریم، از خانم‌های افغانستان بگیریم، از دختران افغانستان بگیریم. مردم افغانستان همیشه در طول تاریخ دشمن اصلی را فراموش کرده، در فرق یک دیگه شدن. ما خود نمیتونیم. هیچ امریکا باور مدارم، نه سازمان ملل متحد، نه امریکا، نه روسیه، نه چین، نه همسایه ها، یکیش خوشحال نیست که مردم افغانستان با سواد باشن. تا او استراتژیشان است که مردم افغانستان برای همیشه محتاج تمام کشورها باشند. ولی که در جلسات میگن که مکتب باسکو و هورا باسکو این موضوع علیده است، ولی اونا هرگز نخواستن. من بیشتر مثال ها رو دادم. خب می که بیش از 90% افغان ها گرسنه هستند و هم 80% کمک های خود قطع میکنن. این چیز یا جز ماده های حقوق بشر است که نیست. ولی ما چی کنیم؟ اگر ما تکرار میکنیم که امریکا بمبارد کرد، بیا انتقام از زنا بگی. امریکا مادر بمبار زد، بیا که مکاتب ما بسته بکنیم. یعنی امارت اسلامی در حال انتقام گیری است از مردم خودش؟ ببینید ما نمیگم که انتقام گیری است، ولی شما میالا گفتین که اگر بله من تکرار میکنم مادر بمبار انداخته ما نباید دیگه انتقامش از دختران افغان بگیریم و با بهانه بکنیم که مثلا امریکا کشت و یا بگویم فلسطین اسرائیل کشته میره، بگذار که مثلا که یکی از مولوی های پاکستان هم گفت، میگه در فلسطین اطفال کشته میشه، افغان ها ادعای مکتب داره، ولی خودشان هم تمام مکاتبشان مردم میره و پانتون ها و همه چیشان. ببینین خب ما چرا این حرفا رو میزنم؟ اگر ما تمام این بهانه را یک جای بکنیم و امارت اسلامی افغانستان همیشه به خاطر که مکاتب بسته بمانه بگویم ما کار زیاد اقتصادی را کردیم، و برادر ما تشویش فردای مردم افغانستان دارم، نه امروزی را. همی سرک ها جور شوه، کارخانه ها جور شوه، از یکی استفاده بکنه. منظورتون چیست؟ منظورم ایست که اگر ما مردم باسواد نداشته باشیم، ما تا سرک قیر استفاده کرده نمیتونیم، از این موترها استفاده کرده نمیتونیم. همیان 90% در شهر کابل مردم بی لیسانس است، حتی یک لیسانس گرفته نمیتونن. تشکر. پس ما تشویش فردای مردم افغانستان دارم که مکاتب باز باشه. اینه که حقوق بشر میگن میگه هیچ نگویه، ولی من خو میگم، من خو یک دارم که فردا ببینید خب به دبسته علمان، دبسته ارزگان 3 دکتر زن است برای یک ولایت. هلمندی ها چیغ میزنه که یک معلم زن نیست که ما رو درس بده. در هیچ ولسوالی، در هیچ قریه ما پلیکلینیک برای خانم ها نداریم. حکومت ادامه بکنه. یک مردم حاجتی نیست که بیا این دفعه مرکز بمبارد کنه یا بکشه. خود مردم از مرض ها میمره. پس بیاین دیگه که وقتش هست که اگر امارت اسلامی افغانستان میخواه که بالای یک مردم با سواد حکومت داری بکنه که آسان باشد اقل قانون رو بفهمن. پس بیاین بسازیم مادرای خود با سواد که دختران و فرزندان همروزی ما. اونوست که ما میتونیم اگه آینده روشن داشته باشیم. اگه که ما سرک جور کو، پل جور کو، چارایی رو جور کو، برای کی؟ سبا روز باز میان راکتا را گرفته تو مرا بزن و تو را بزن، باز در به در والا چارایی رو ببینی یا تعمیر ببینی. تشکر. رفتم آمده کوتاه.
با ادامه برنامه بازم خوش آمدید. مختار صاحب، چرا باید انتقام آمریکا و جهان را از زنان سرزمین باید گرفت؟ خب این لفظ و این سخن کمی تلختر است. امارت اسلامی افغانستان از زنای افغانستان انتقام نگرفته و نمیگیره. پس این چی است؟ بلکه اگر شما اجازه بدید من به سوالتان میپردازم. امارت اسلامی افغانستان تا نیست از هویت تاریخی سرزمین دفاع بکنه. چگونه؟ در کوچه و بازارت اشغالگرا و تجاوزگران وجود نداره. نمیپذیرین که کشورتان اشغال بود؟ نمیپذیرین که ایالات متحده امریکا حالا 2 سال 8 ماه شده. میخوام موضوع بشری رو مطرح کنم. سوال خود داشته باشم آقای مختار. 3 سال شده که آمریکا دیگر نیست. درست؟ به قول امارات اسلامی شکست خورد، از افغانستان رفتن. درست؟ 2 سال و 8 ماه یا کم و بیش 3 سال چرا زنان افغانستان نمیتونه به مکاتب برن، به پوهنتون برن؟ آیا این انتقام نیست؟ به قول شما امریکا در افغانستان شکست نخورده؟ ما اجازه اظهار نظر ندارم. پس اجازه بدید ما اظهار نظر خود داشته باشیم. امریکا در بود استراتژی و در بود نظامی در افغانستان شکست خورد. رقیبای دیرینه ایالات متحده امریکا، چین و روس‌ها امروز در منطقه خودشان یک قدرت توانمند و نیرومند هستند. بناهن اگر ما قرار است اینطور بگیم که امارت اسلامی افغانستان، ما میتونیم به امارت اسلامی افغانستان مشوره بدیم، اما راپور بنیت راپور ملت ما و مردم ما نیست. درست. امریکا پس در قبال هر راپور خود، امریکا در قبال، من میخوایم که جمله من تکمیل کنم، سوال بالای سوال نمیشه، ما بمو سوال اول پاسخ بدم. بنیت و دار دستیش اینجا گفته شد که مردم باید به یک جامعه متمدن وصل شود. خب ما وصل هستیم با جهان. کی ما را نمیگذاره که وصل شویم؟ کی ما کشور ما را در انزوای بین المللی برده؟ آیا امکان داره ما تنها بگیم که طالب عامل ازی است که افغانستان در انزوای بین المللی است؟ نه، به خاطر بحث دیگه نیست. اینجا نقاط یاد شد در رابطه به انزوا، در رابطه به مدنیت، در رابطه به یک نظام قانونمند. من میگم که امارت اسلامی افغانستان، اگر ما با جهان آقای مختار، اگر ما با جهان رفت آمد داشته باشیم ولی مردم، زنان، افرادی سرزمین بی سواد باشن، به قول آقای پیگیر، سودش چی است؟ هیچ سودی نداره. ما از این دفاع نکردیم. ما موضوع را از یک دریچه دیگه میخوایم باز بکنیم. اگر فردا هم درب مکاتب و مدارس بروی دخترها باز شود، در استراتژی امریکا تغییری هیچ نمیه. هیچ گونه تغییری نمیه. امریکا مدت 20 سال سراسر به ملت خود و مردم خود در رابطه با افغانستان دروغ گفته. امروز هم دروغ میگه. پس زمانی که امارات اسلامی را میفهمه، چرا حداقل با مردم یک جا نمیشه یا روی مهربانی را نشان نمیده به دختران و امارت زنان؟ اسلامی افغانستان جز مردم است، از مردم است، از بطن مردم است. اگر مردم همراهش نمی بود، میتونست یک نظام امروز داشته باشه، میتونید در سراسر افغانستان جزایر قدرت از بین ببره. در رابطه به تعلیم و تحصیل، اجازه بدین، در رابطه به تعلیم و تحصیل، امارت اسلامی افغانستان اگر خواسته باشه که یک ملت زنده و یک ملت سرفراز و یک ملت کامیاب در منطقه داشته باشه، بهتر است به سر نسل‌های خود، سر نسل‌های امروز، هم دختر و هم پسر در به مکاتب و مدارس برویشان باز بکنه. و در نتیجه اگر اینا در به مکاتب و مدارس را بروی دخترای افغانستان میبنده، نسل جوان ما به دست استخبارات منطقه و فرامنطقه میغلطه که دوباره به ضد ما، به ضد تاریخ ما، به ضد هویت ما، به ضد باور ما و به ضد ارزش‌های ما تربیت میشه. مسئولیت نظام اسلامی افغانستان است که در این نقطه باید پاسخ بده. اما ما یک بار دیگر تایید میکنیم و به صراحت میگیم که ایالات متحده امریکا در رابطه با افغانستان مسائل را که مطرح میکنه بوزیاد پرداز میده. در جنوساید شما در راپور جنوساید، در کجا جنوساید شده؟ در کدام قسمتی از افغانستان گفتن در غرب کابل رفتن به سر خانه ها طالبان درش؟ چرا دروغ میگن؟ به این صورت نظر ما است، ما اگر میخواهیم که موضوع را از لحاظ علمی بررسی بکنیم، شرایط ازی رسید. افغانستان
در انزوای مطلق هم نیست. کی گفته که در افغانستان در انزوای مطلق است؟ آیا ما با چینایی ها ارتباط نداریم؟ ما با روس ها ارتباط نداریم؟ آیا امی چینایی ها و روس ها دوحه را ویتو نکردن؟ سازمان ملل را ویتو نکردن؟ یعنی طالبان امارت اسلامی افغانستان در سطح جهان امروز میتونه از منافع خود هم دفاع بکنه و در پهلوی اگر خواسته باشند که ایالات متحده امریکا از حقوق بشر حرف میزنه، بهترین گزینشی است که راه تعامل و تفاهم را با نظام فعلی در افغانستان بگیرن و این بهترین گزینش است. اینجا یک موضوع را با کمال احترام با پیگیر صاحب، جنگ دیگه در افغانستان منتفی است. نه کسی راکت میبرداره، کسایی که راکت میبردارش از بین رفته دیگه. نه برای جنگ اینجا مردم توان داره، نه کشورهای منطقه دیگه میخواه جنگ بکنه، نه از لحاظ استراتژیکی منطقه دیگه میخواه وارد جنگ شود. بله، امارت اسلامی از خود باید این درایت نشان بده که صدای ملت خود را و مردم خود را بشنوند. همونطور که صاحب و مالک یک سیاست متوازن هستند، امروز خودشان میتونه مشکل خود را خودشان حل بسازه و به ایالات متحده امریکا و کشورهای اروپایی دلایل فراهم نسازند که ما درب مکتب شما باز نمیکنیم، ما شما را به رسمیت نمیشناسیم. بعد درب مکتب بسته کردن، ما میگیم موضوع داخلی افغانستان است، باید درب مکتب باز شود، اما آدرسش واشنگتن نیست، آدرسش کابل است و نظام اسلامی باید در رابطه تصمیم بگیره. تشکر آقای مختار. آقای فقیری، بحث باز شدن مکاتب بحث داخلی افغانستان است. چرا جهان روابط خود با امارات اسلامی را مشروط به باز شدن در مکاتب و پوهنتون ها میکنه؟ زه فکر کوم چې یوازې دا مسله نه ده، یعنی دا یو مهمه مسله ده او دا بشري مسله ده. یعنی د بشر حقوق یوازې په افغانستان پورې اړه نه لري، نه مسلمان دی بشر حقوق، نه هندو، نه سیک، بحث غزه بحث بشری نیست آقای فقیری که آمریکا یا به اصطلاح دیگر ملل متحد آستین برزده که بحث حقوق بشری را به افغانستان دنبال بکنه؟ زه فکر کوم چې دغسې د بشر حقوق په دغسې زغرده په دغسې صریح ډول هیڅ ځای نه دی نقض شوي لکه په افغانستان کې چې کېږي. پر دې باندې ټول خپله میلمنو هم پر دې باندې زه فکر کوم چې اقرار وکړي چې په ځینې موردو کې افغانستان واقعا هم د جهان ماسوا حرکت کوي، جهان یوې خواته حرکت کوي او افغانستان یو بلې خواته روان دي. په دې برخه کې زه فکر کوم چې موجوده دلایل شته چې د طالبانو پالیسي د افغانستان په ګټه نه ده، د افغانستان په زیان ده. او دغسې زه فکر کوم چې د طالبانو د دغه وچ اسلام سره افغانان هم موافق نه دي. افغانان زما په فکر تر هغه ځایه پورې چې ما افغانان مطالعه کړي دي، افغانان ډېر اعتدالي اسلام خوښوي او ډېر داسې یو صوفي مشربه اسلام دی د افغانانو. هغه دغه شکل دغسې وچ کلک ټول تعزیرات، ټول مجازات، زه فکر کوم چې دا د افغانانو د کلتور سره هم اړخ نه لګوي. لہذا یو زه فکر کوم چې د افغانستان کې یو کلش یو ټکر موجود دی، هغه د ښار او د کلي د طرز تفکر په مورد کې. او طالبان تقریبا تر ډیره حده پورې هغه کلیوالي طرز تفکر غواړي چې په ښاریانو باندې تحمیل کړي. او دا موضوع اوس کرار شدت پیدا کړی دی. ښاریان خوابدي سوي دي په افغانستان کې، څه چې په ټولو ځایونو کې ښاریان دي، که دا په کابل کې دی، کندهار دی، هرات دی، دغسې ټوله غټ غټ ښارونه چې تاریخي ښارونه دي د افغانستان، په دې کې دغه ښاري طبقات، اقشار، دغه باسواده خلک دا د طالبانو دغه اعمالو سره دغه نه دي، موافق نه دي. او په دا خاطر هم ملګري ملتونه او نور بشري سازمانونه دا وایي چې دغه خبرې چې موږ کوو دا افغانان موږ ته وایي چې باید وکړو، افغانان موږ ته وایي چې باید د نجونو حقوق هیر نه کړو، افغانان موږ ته وایي چې باید د بشر حقوق هیر نه کړو، ځکه افغانان دغه شی زموږ څخه غواړي او واقعا یې غواړي. یعنې که چیرې د امارت مهرباني وکړي او ریفرنډوم یو شی وکړي، زه فکر کوم چې په دې برخه کې به د امارت دغه پالیسي افغانان دغه کې رد کړي او افغانان به دا وایي چې دوی په خپل چوکاټ کې د خپل دغه کلتوري او مذهبي چوکاټ په محدود کې یو مترقي عصري ژوند غواړي، شهري ژوند غواړي، مدنیت غواړي. افغانان نه غواړي چې قهقرا ته ولاړ شي، قهقرا کې ژوند وکړي. افغانان غواړي چې د خلکو سره
تعامل وکړي او په دې برخه کې تعامل هغه وخت کېدای شي چې دغه 4-5 موارد چې ملګرو ملتونو یا نور خارجان ویل دي چې هغه د بشر حقوق دي نسبتا یو مشروع حکومت دی یو همشموله حکومت دی نسبتا یو د تروریزم او د دې سره مبارزه ده هغه موارد که چیرې عملی سي هم د افغانستان په ګټه ده هم افغانستان دغه انزوا سره ووځي او هم طالبان د خپل ملت سره لاس کې واقع کېدل دغه څخه هم ژغورل کېږي. تشکر فقیر صاحب. وقفه کوتاه. به ادامه برنامه تحول باز هم خوش آمدید. پیگیر صاحب، بیایم روی راه حل ها صحبت بکنیم و بحث را جنبندی بکنیم. از دید شمایی که در افغانستان هستین، حقوق بشر را حداقل میدانین چی هست؟ طرفدار رفتن دختران به مکاتب هستین، طرفدار رفتن زنان به پانتون هستین، درست؟ راه حل را در چی میبینین؟ آیا بحث رفتن دختران به مکاتب و پانتون ها میتونه که افغانستان را باثبات‌تر بسازه و آینده افغانستان را تضمین بکنه؟ بدون شک، بدون شک. ببینید ما اگر میخواهیم که یک افغانستان آباد و آزاد داشته باشیم، ما ببینیم دوستای ما میگن نی ما در یک قرن 3 ابرقدرت شکست دادیم. ما روسا شکست خورد 15,000 عسکرش اینجا کشته شد، 35,000 هم زخمی، در مجموع 50,000. ولی افغان ها میلیون ها آواره و کشته و یتیم و بیوه. درست. اما تا امریکایی ها 4,000 چند صد نفر ایجا، ما میلیون ها نفر ما کشته و زخمی شدن. بله. چرا می حرف میزنم؟ و یگانه تاثیرشان بیسوادی. اینه من نمیگم، حتی سرپرست وزارت دفاع کن. و در طول 44 سال هم که ما اگه خارجی ها بده نیم ما طرف خارجی ها نیم ما طرف جهادی ها بزنید. چرا با خارجی ها کم تلفات میتن؟ با خاطر که ما بین خود زده میریم، کشته میریم. کدام تاثیر است؟ بیسوادی. پس پیشتر مختار صاحب گفت که دیگه جنگ نمیشه. هر رژیم که میای میگه دیگه جنگ نمیشه. ما آمدم. ولی زمینه رو خارجی ها مساعد میسازه. اینمی بهانه ها را جور کرده مردم جدا کرده. باز ما در فرقه که دیگه میزنیم. یعنی 3 سال شد دختر باز مکتب مانده. چند سال دیگه منتظر باشم که یک طرح جور شوه برش. چند سال دیگه منتظر باشم. درست. آقای مختار بای باور است که این مورد داخلی است و برادر من خارجی استم. من دری پشتو صحبت میکنم. ما از امریکا نامدیم. ما گپ امریکا رو نمیگم، گپ خودم میزنم اینجا. مطمئنا شما با مسئولین صحبت کردین آقای پیگیر، دیدین اونا را با مقام های بلند چی میگفتن اونا؟ باور به خدا کنین از ما کده وا داختر است، از آش کده کاسه داغ است. هر کدامشان میخواین که مکاتب باز شود. ما این معما را نیافتم در طول 3 سال. این کلی را نیافتم پیشکی برم و به هر کدامشان وزر کردم. تمام رهبرایی که در کابل از باش ملاقات کردم نه وزر کردم خیلی کلی پیشکی است که ما موجه بریم در این مورد صحبت بکنیم. ما 3 سال از ما دیوانه شدیم، در بس که میشدیم مکاتب بسته است، مکاتب باز شود، پانتون بسته است که حزبی معما خلاص شدیم. هر روز 3 روز 4 روز پیش میرسانه شما سر این موضوع بحث کردیم. و در هر جلسه که به نام حقوق بشر، حقوق زن، حقوق اطفال، دوحه غیر دوحه، در جایی که جلسه شود اولین حرف هم همیست. ولی امارت اسلامی افغانستان آیا خسته نشده دیگه؟ ما خب با خدا خسته شدیم. خب بشنم سر این موضوع که موضوع داخلی است. یک فرمان است. یعنی امروز 13-14 بود است.
یک فرمان است که سرسی عمل تمام مکاتب پوانتونها مطابق شریعت اسلامی و کلتور عنعنات افغانی دروازه هایش باز است برای دختران. خلاص بازی از این بحثات خلاص میشیم. ولی خوش رهبری امارت اسلامی افغانستان را میگه که هر روز چیغ ما را میشنوه، اونا هم لذت میبرن درست. از این حرفای ما. پس اگر شما به کلید حل خیلی نمیست، یک فرمان کار است، مکتب است، تباشیر است، معلم زن است، کتاب است، کتابچه هست، همه چیز است. تشکر. پس تشویش ما چیست؟ و اگر تا همیشه گفتیم ببینید امروز حکومت اسلامی، نظام اسلامی، وزیر ملا، رئیس ملا، این مت پایان بیاد تا آخره. عسکر که استاده است مجاهد، اگه تا دیروز دخترها روز درس میخوان حالا شب هم سرشان بخوان، اگه سر خود باور ایمان دارین شب هم سرشان بخوان درس بگو. شبانه هم کسایی که سنشان بالاست بیاین شما در مکتب درس بخوانید، زمینه رو مساعد بساز. تشکر. اگه تا دیروز خارجی بود، اشغال بود افغانستان، اونو باید درست نبود مکتب، ولی حال خود همه چیز همیت است که 24 ساعت. و یک موضوع دیگر آخر میگم، تمام کارهایی که امارت اسلامی افغانستان، این همیشه گفتیم باز میگم، کارهای بسیار خوب کردن، بسیار کارهای نیکمی که معتادین جمع کردن، سرکا جور، چارایی جور، کل کارها خوب. ولی اگر در ترازو پرتیم نه، یک ساعت که مکتب بسته کردن این کارهایشان صفر است. تشکر پیگر صاحب. مختار صاحب، شما گفتین این مسئله داخلی است، درست؟ پس چه زمان مسئله داخلی حل میشه؟ اجازه بده دو تفسیری بسیار کوچک داشته باشم. اشغال روسا در افغانستان به نفع افغانها نبود و افغانها چاره ازی نداشت جز ازی که بر علیه اتحاد جماهیر شوروی بجنگه و این افتخار مردم ما هست. امیتو هم اشغال ایالات متحده امریکا. ما باید این حساسیت ها را از لحاظ تاریخی در نظر بگیریم. روسها 1.5 میلیون انسان را اینجا کشت، در نتیجهش اگر جنگ های داخلی شروع شد بحثش هم جدا است و افغانها تا نیست یک سرزمین آزاد داشته باشند. در رابطه به تعلیم و تحصیل ما میگیم که موضوع داخلی است، به این معنا که به امارت اسلامی افغانستان میگیم که شما تصمیمی را بگیرین که درب مدارس و مکاتب را باز بکنین. یک. دومی از اینجا گفتن که امریکا اگر درب مکاتب و مدارس باز شد، ایالات متحده امریکا دیگه افغانستان شاید به رسمیت بشناسه، که قطعا اینطور نیست. امروز در منطقه و فرامنطقه جنگ منافع مطرح است. موضوع منافع مطرح است. موضوع منافع ما در این منطقه ای است که امارت اسلامی افغانستان هر چیز زودتر و صریحتر صدای ملت خود را بشنوه. اول موضوع اجماع ملی یا حکومت همه شمول یا شورا یا لوی جرگه، هر چیزی که مردم میگه، ما یک بار دیگر به سر یک لوی جرگه ملی تاکید میکنیم که لوی جرگه ملی از لحاظ تاریخ احمد شاه بابای بزرگ هم یک لوی جرگه را تشکیل کرد که در او تمام اقوام، ازبک ها، ترکمن ها، تاجک ها، هزاره ها، ایماق ها، اینا یک جای شدن، امپراتور افغانستان اون را ساختن. ما از امارت اسلامی افغانستان هم میخوایم که چنین لوی جرگه را تشکیل بدین که در تاریخ افغانستان نامتان به خط زرین نوشته شود. شک نیست که امارت اسلامی افغانستان و طالب ها در مقابل اشغال جنگید. امروز در جنگ فکری نگذارین که کشورهای غرب شما را به بهانه مکتب، به بهانه حقوق بشر، به بهانه این و به بهانه آن نظام اسلامی را بدنام بسازد. از طرف دیگر ما میگیم که در حکومت ها تغییر بیاید، اما نظام اسلامی افغانستان قطعا نه بدیل داره، نه برای دنبال بدیلش کسی در منطقه است. آمدیم در رابطه به این که امروز افغانستان در کجا قرار داره. امروز از لحاظ انزوا اگر گفته میشه افغانستان در یک انزوای مطلق قطعا نیست، به خاطری که ما در منطقه تا نیستیم روابط
کم و بیش داشته باشیم. این مربوط ایالات متحده امریکاست که آیا در استراتژیش در رابطه با افغانستان تغییر کرده یا نکرده. موضوع مکاتب را یک بار دیگر ما هم میگیم به امارت اسلامی افغانستان میگیم که اگر خواسته باشین که یک نظام پایدار، مستقل، سرفراز، سربلند داشته باشین، به خاطر خدا صدای ملتتان را بشنوید. ایره ما به خاطر میگیم که درد ملت ماست و ملت ما از این ناحیه رنج میبره، از این ناحیه مردم ما گرسنه هست. ما میگیم ملت هایی که به درب مکتب و مدرسه را بسته میکنن ملت های آزاد و مستقل نیستند. امارت اسلامی افغانستان بپذیره که تاریخ از اینا پرسان خواهد کرد که درب مکاتب را اگر باز نکردین یک روز در حافظه تاریخ ملت افغانستان شما محکمه خواهد. تشکر از حضور مهمانان. هرچند میخواستیم دیدگاه آقای فقیری هم داشته باشیم، متاسفانه که فرصت تمام است. ممنون هستم از حضور مهمانان و سپاسگزار از شما که بیننده برنامه تحول بودید. تحول در همینجا به پایان میرسد. خدا نگهدارتون.